به نام خدا. سلام دوستان، حسن تکلو هستم. سوال 6 فصل 6 صفحه 134 یه سوال خیلی جالب هست راجع به پرگننسی است، بارداری و عوارض پرگننسی که شما باید دو تا مفهوم خیلی خوب بلد باشید. در ابتدا سوال رو میخونم، بعد سعی کنید خودتون جواب بدین، بعد سوال رو منو پاس کنید جواب بدین، بعد ادامه بدید. So, the nurse is assessing a pregnant client with a diagnosis of abruptio placenta. Which manifestations of this condition would the nurse expect to note? Select all that apply. 1. Uterine irritability. 2. Uterine tenderness. 3. Painless vaginal bleeding. 4. Abdominal and low back pain. 5. Strong and frequent contractions. 6. Non-reassuring fetal heart rate patterns. خب ترجمهش رو براتون میخونم. یه پرستار داره ارزیابی میکنه یه مادر باردار رو و تشخیص میده که بیمار جدا شدگی پلاسنتا داره، جفت، ابراپتیو پلاسنتا. کدام تظاهرات بالینی باید پرستار انتظار داشته باشه؟ Select all that apply. Select all that apply یعنی اون تمام چیزهایی که شما فکر میکنید رو باید انتخاب کنید. گزینه 1 uterine irritability، تحریک پذیری رحم. uterine tenderness، دردناک شدن رحم. painless vaginal bleeding، خیلی نکته مهمیه. painless vaginal bleeding، vaginal bleeding داره ولی درد نداره. abdominal and low back pain، درد کمر قسمت پایین و درد شکم. strong and frequent contractions، انقباضات متوالی زیاد و قوی. non-reassuring fetal heart rate patterns، ضربان قلب کودک نامرتبه یا تاکیکارد یا برادیکارد. خب به نظر شما جواب کدومه؟ اولین چیزی که شما میتونید در جا خط بزنید painless vaginal bleeding هست که این یکی از علائم مشخصه پلاسنتال پرویه هست. خب اینو اول همین نقدن اینجا حذفش کنیم، میمونه گزینه‌های دیگه. حالا بریم من یه سر آموزش بهتون بدم، بعد برمیگردیم روی جوابا. ببینید پلاسنتال ابراپشن، جدا شدن جفت، توی شکل نگاه کنید. جفت اینجا نرمال هست، اینجا جدا میشه و مریض خونریزی داره. خب توی شکل قشنگ نگاه کنید و تو اینجا هم نگاه کنید چند حالت داره. placenta separated from the uterus، اینجا پلاسنتا جدا شده، میتونه خون اینجا محبوس بشه، گیر بیفته، ترپ بشه، internal bleeding، واسه خونریزی داخلی بشه و بیمار بره تو شوک، و میتونه external bleeding بده و بیمار دفع خون داشته باشه. خب حالا یه خانومی هست تو پرستاری خیلی معروفه، خانم سارا، registered nurse RN، لینک یوتیوبشو گذاشتم. حتما وقتی کسی برای RN میخونه این خانم رو میشناسه. الان یه ذره از فیلمشو براتون میذارم، نگاه کنید. First, let's start out talking about what is this condition. It is where you have detachment of the placenta before the birth of the baby. خب
دوستان این لینکش رو براتون میذارم. حالا خلاصه اینکه چی گفت و من براتون آوردم اینجا. Placenta abruption is when the placenta separates prematurely from the uterine wall, causing bleeding under the placenta. جدا شدن جفت وقتی که جفت جدا میشه پریمچورلی، قبل از اینکه برسه از دیواره رحم، و علتش causing باعث میشه bleeding under the placenta. Abruption can be partial, complete, marginal, or overt, can see vaginal bleeding or concealed bleeding behind the placenta. ابراپشن ها میتونه به صورت پارشیال، جزئی، کامل یا حاشیه‌ای. میتونه واژینال بلیدینگ شما ببینید، میتونه این محبوس بشه که ما تو این عکس اینجا نشون دادیم. این کنسیلد، محبوس شده، و اینجا اوورت هست. خب ادامش ریسک فاکتورها چیه؟ ریسک فاکتورز: abdominal trauma, hypertension, cocaine, history of abruptions, pattern premature rupture of membranes. ریسک فاکتورها تروما به شکم، فشار خون بالا، مصرف کوکائین، تاریخچه ابراپشن، قبلا هم ابراپشن داشته این مادر، و کیسه آبش پاره شده به صورت پریترم یا پریمچور. علائم پلاسنتال ابراپشن چی هست؟ ابدومینال بک پین، این تو گزینه‌ها بود، درد شکم و درد کمر. یوترین کانترکشنز، انقباضات رحم. یوترین ریجیدیتی، سفت شدن رحم. اوکی. dark red vaginal bleeding، اینو حتما هایلایتش کنید، خیلی مهمه. این یکی از مشخصه های همین پلاسنتال ابراپشن هست. و تاکیسیستولی که انقباضات رحم میشه. interventions، چه مداخلاتی شما انجام میدید؟ continuous monitoring of the fetus، شما باید جنین رو به صورت مداوم مانیتور کنید. drawing a type cross match for blood، باید برای مریض خون ذخیره کنید. if it's severe، اگر شدید هست، then an emergency C-section، اگر شدید است باید بیمار اورژانسی عمل سزارین انجام بده. you want to watch the mom for signs of shock like tachycardia and hypotension، ممکنه شما مادر رو ببینید که علائم شوک داره، علائم شوک مثل تاکیکاردی و هایپوتنشن، افت فشار خون. You may need a rapid volume replacement with IV fluid and blood product. شما باید به مریض سریعا خون تزریق کنید، خونش رو جایگزین کنید. Rapid volume replacement یعنی حجم خونی که از دست داده رو باید شما جایگزین کنید. خب یه اصطلاح دیگه هست که باید برای شما توضیح بدم، یکی در مورد پلاسنتا پرویا. پلاسنتا پرویا وقتیه که جفت میاد توی دهانه رحم قرار میگیره که توی این شکل نگاه کنید به صورت واضح. اوکی. حالا انواع پلاسنتا پرویا داریم به صورت مارجینال، حاشیه‌ای که یه مقدار حاشیه‌اش میاد جلوی دهانه رحم. پارشیال، یه مقدار بیشتر میاد. و کامپلیت، کاملا این جلوی دهانه رحم. چرا اینو براتون توضیح میدم؟ یک علامت بسیار مهم داره، painless vaginal bleeding. painless یعنی درد نداره. مریض یه خونریزی واژینال داره که درد نداره. اینو حتما باید هایلایتش کنید. باز همین خانم سارا یه ویدیو داره که
اینو آموزش داده. On your own, I have. It was a struggle. خب این has تبلیغ attached completely over the cervical. این خانم ساراست که And we don't want our placenta to be there. Where should the placenta normally? لینک این ویدیو هم گذاشتم تو PDF، میتونید خودتون برید بعدم ببینید. خب حالا خلاصه این ویدیو رو من آوردم اینجا. پلاسنتا پریویر چی هست؟ The placenta is over the cervical opening. وقتی که پلاسنتا جفت میاد روی دهانه رحم قرار میگیره. So when cervical dilation effacement، وقتی که این دهانه رحم باز میشه dilation پیدا میکنه یا effacement پیدا میکنه، the placenta does not get enough blood and it increases the risk of hemorrhage. پلاسنتا خون کافی دریافت نمیکنه و باعث خونریزی میشه. تشخیصش چیه؟ از طریق سونوگرافی. علامتش چیه؟ painless vaginal bleeding after 20 weeks. بعد از هفته 20 بارداری اگر خونریزی واژینال بدون درد داشت. If found early، اگه زودتر پیدا بشه it resolves by second trimester. خب توی دهه 3 ماهه دوم بارداری اگه کمتر از 20 هفته پیدا بشه، توی 3 ماهه دوم بارداری خودش خوب میشه. If it continues، اگر ادامه پیدا کرد may need a C-section، بیمار باید سزارین کنه. treatment planned C-section after 36 weeks or prior to onset of labor. درمانش اینه که یک سزارین برنامه‌ریزی کنن بعد از هفته 36 بارداری یا قبل از شروع لیبر زایمان. If there is no active bleeding the mom can be discharged. اگر هیچ خونریزی فعالی نداشت مادر میتونه مرخص بشه. Monitor them closely. زن برمیگردن بچه هم به مادر، هر دو رو باید به دقت چک کنید. An additional ultrasound at 26 weeks و سونوگرافی های بیشتر بعد از توی هفته 26 هست. Place them on pelvic rest. باید مادر رو توی pelvic rest قرار بدید، لگنش استراحت پیدا کنه. Do not vaginal exams. این خیلی مهمه، این شاید براتون سوال ده. مریضی که پرسنتال پرویا داره به هیچ عنوان نباید واژینال اگزم انجام بدن توسط پزشک یا توسط کسی دیگه ای نباید انجام بده و اینکه اینترکورس هم نباید داشته باشه، یعنی نزدیکی سکشوال ریلیشن نداشته باشه. حالا این همه داستان ها رو گفتیم که بریم سر اصل مطلب که بتونید شما این سوال رو جواب بدید. خب حالا خودتون میتونید جواب بدین. یوترین ریجیبیلیتی هست جزوش، تحریک پذیری رحم. یوترین تندرنس هست. پینلس واژینال بلیدینگ نیست چون مال پلاسنتا پرویا هست. ابدومینال لو بک پین هست. strong and frequent contractions نیست و non reassuring fetal heart rate patterns، اینکه ضربان قلب جنین نامرتب میشه. این همه هست. گزینه ها میشه 1 2 4 6. حالا رشنال رو براتون بخونم. جواب منطقی: placental abruption also referred to as abruptio placenta. اسم دیگهش اینه abruptio placenta is the separation of a normally implanted placenta before the fetus is born. وقتی که قبل از اینکه جنین به دنیا بیاد این جدا میشه.
It occurs when there is bleeding and formation of hematoma on the maternal side of the placenta. میگه که خونریزی میشه به سمت مادر. Manifestations تظاهرات بالینی include uterine irritability with frequent low intensity contractions تحریک پذیری رحم و انقباضات رحم ولی شدتش کمه low intensity. توی آپشن ها ما داشتیم strong contraction که اشتباه بود frequent low intensity uterine tenderness that may be localized to the site of the abruption aching یعنی درد and dull abdominal یه درد مبهم توی شکم داره and low back pain این که جزو گزینه ها بود painful vaginal bleeding دردناک داره. این نکته رو حتما دقت داشته باشید. and a high uterine resting tone identified by the use of an intrauterine pressure catheter. میان یه کاتتر فشاری اینترایوترین داخل رحمی میذارن توی رحم و متوجه میشن که تون رحم زیاده. این عکسش من براتون آوردم اینجا راحت‌تر ببینید. این یک اینترایوترین پرشر کاتتر هست، یک کاتتر فشاری داخل رحمی هست. خب برگردیم اینجا. Additional signs include non-reassuring fetal heart rate patterns, signs of hypovolemic shock, and fetal death. از تظاهرات از علائم دیگه اینکه ضربان قلب جنین نامنظم میشه، شوک هایپوولومیک به خاطر خونریزی و مرگ جنین. نکته دیگه painless vaginal bleeding is a sign of placenta previa. خب test taking strategy focus on the subject and manifestations of abruptio placenta. Think about the word abrupt یعنی پاره شدن. Okay? Recalling the pathophysiology associated with the hemorrhagic condition شرایط خونریزی دهنده will assist in selecting the correct options. Remember that placental abruption occurs when there is separation of the placenta and bleeding and formation of hematoma on the maternal side of the placenta. Priority nursing tip یه نکته پرستاری. It is important to know the differences between the manifestations of abruptio placenta and placenta previa. خیلی مهمه که شما بتونید تفاوت بین تظاهرات بالینی بین جدا شدگی abruptio placenta و placenta previa رو تشخیص بدید. In abruptio placenta, dark red vaginal bleeding, uterine pain or tenderness, and uterine rigidity are characteristics. In placenta previa, there is painless, bright red vaginal bleeding, and uterus is soft, relaxed, and non-tender. خب ببینید اینا وجه افتراقیه. اینا حتما هایلایتش کنید و امیدوارم از این سوال لذت برده باشید. در پناه خداوند یکتا شاد و سلامت و ثروتمند باشید.